اگه سیر رو با تخم مرغ اینجوری ترکیب کنی بهت قول میدم یکی از خوشمزه ترین چیزایی بشه که تا به حال خوردی. با اکوکوک همراه باشید. 2 عدد تخم مرغ، 6 حبه سیر، نصف قاشق چایخوری نمک، با گوشت‌کوب برقی میکس کنید. عزیزان، باعث افتخار ماست که عضو کانال اکوکوک باشید و دکمه سابسکرایب رو بزنید. یک قاشق غذاخوری نعنا خشک و 4 قاشق غذاخوری ماست اضافه و هم بزنید. دو لیوان آرد سفید و یک قاشق چایخوری بیکینگ پودر بریزید و کاملا مخلوط کنید. با دست ورز بدید تا کاملا یه دست بشه. سطح کار رو آرد پاشی کنید. خمیر رو بذارید و با وردنه به قطر نیم سانت باز کنید. اگه خمیر چسبنده بود کمی روش آرد بپاشید. اگه هر روز سر درست کردن غذا کلی فکر میکنی و نمیدونی چی درست کنی، پیشنهاد میکنم کانالمون رو که کلی غذاهای فوری و جدید که همگی با مواد در دسترس و ساده درست میشه رو داشته باشی که مطمئنم خیلی به کارت میاد. به هر شکلی که دوست دارید کاتر بزنید. این خمیر نیازی به استراحت نداره. اجازه بدید روغن داغ شه و خمیرها رو داخلش بندازید. یه سمت که سرخ و طلایی رنگ شد برگردونید تا سمت دیگه هم کاملا سرخ بشه. حالا بریم سراغ غذای خوشمزمون که قراره با این نونای سیر سرو کنیم که یه ترکیب معرکه است. 4 عدد بادمجان رو با چاقو سوراخ کنید و روی حرارت بذارید تا کبابی بشن. اگه از این آموزش بعداً میخوای استفاده کنی، حتما دکمه سابسکرایب رو بزن تا بتونی به راحتی دوباره پیداش کنی. داخل نایلون بذارید تا عرق کنن و به راحتی پوستشون جدا بشه. کمی که خنک شدن از نایلون در بیارید و پوستشون رو بگیرید. روی تخته ساتوریشون کنید یا اینکه با گوشت‌کوب لهشون کنید.
داخل تابه کمی روغن بریزید. 1 الی 2 عدد پیاز خرد شده بریزید و تفت بدید تا طلایی بشن. 3 حبه سیر رنده شده بریزید و کمی تفت بدید. نصف قاشق چایخوری فلفل سیاه، نصف قاشق چایخوری زردچوبه، و نصف قاشق چایخوری ادویه کاری بریزید. من از ادویه‌های دیگچه استفاده کردم که کیفیت فوق‌العاده و عطر خیلی خوبی دارن و غذاتون رو خوش‌طعم و خوش‌رنگ می‌کنن. کمی ادویه ها رو تفت بدید تا عطرشون آزاد شه. 1 قاشق غذاخوری نعنا خشک، نصف لیوان گردوی خرد شده، کمی تفت بدید. بادمجان ها رو هم بریزید و مخلوط کنید. توی این غذا به جای سیر رنده شده و پیاز تازه میتونید از پیاز داغ چیپسی و سیر داغ استفاده کنید که طعمش رو بی‌نظیر میکنه. در تابه رو 15 دقیقه ببندید. بعد 15 دقیقه 1 لیوان کشک رقیق شده بریزید و خوب مخلوط کنید. در تابه رو ببندید و 10 دقیقه دیگه زمان بدید. بعد از پخت نمک غذا رو تنظیم کنید. کشک بادمجون رو با این نونهای سیر اگه یه بار امتحان کنی متوجه میشی که چه ترکیب بی‌نظیری میشن که یه عمر ازش غافل بودی. نوش جان. اگه از این آموزش خوشتون اومد باید بگم که ویدیوهای جالبتری هم توی کانالمون داریم که حتما باید ببینید. ما همیشه منتظر نظرات خوب شما عزیزان در کامنت ها هستیم. لطفاً برای حمایت از ما لایک و سابسکرایب رو فراموش نکنید.